سلام دوستای عزیزم، امیدواریم که هر جا که هستید حالتون خوب و عالی باشه. ما در یکی از قدیمی ترین محله های شهر شیراز هستیم. الان دارین کوچه رو نگاه میکنید که ببینید چقدر باریک و جالب و خیلی نوستالژیک هستش. ما داریم میریم به سمت اقامتگاه سنتی شاهپریون که میتونم بگم یکی از هتل های بی‌نظیر در شهر شیراز هستش که اتاقهای فوق العاده زیبایی داره. حالا ما در گرونترین اتاق این هتل میخوایم یه چند شبی رو اقامت داشته باشیم و مثل همیشه از اتاق و امکانات و صبحانه و چیزهای دیگه براتون ویدیو بگیریم و بهتون نشون بدیم. پس پیشنهاد میکنم که تا آخر این ویدیو همراه ما باشید. اینجا حیاط اصلی هتل بوتیک شاهپریونه که توی یکی از قدیمی ترین محله های شیراز سمت خیابون قاآنی شمالی میشه. این هتل توی یکی از زیباترین خونه‌های قدیمی شیراز و میتونم بگم خونه‌های بجامونده در شیراز هستش. قدمت این خونه 100 ساله. به تازگی مرمت رو بازسازی کردن و تقریبا فکر میکنم که یکی دو ماهی که بیشتر افتتاح نشده و فکر کنم که ما از اولین کسایی هستیم که داریم میاییم و به قولی ویدیو میگیریم از این هتل و معرفی میکنیم. این هتل 22 تا اتاق داره که هر کدوم از اتاقهاش طراحی متفاوتی داره و مثلا به یه دور زمانی تو ایران برمیگرده، مثل صفویه، افشاریه، زندیه و اینا، که اگه بتونیم با هتل هماهنگ میکنیم و میریم و اتاقها رو میبینیم. مثلا اینجا اتاق شعر و موسیقی هستش و اتاق افشاری که میشه مثلا دوره افشاریه. اتاقی که ما گرفتیم اتاق همایونیه که یکی از اتاقهای VIP این اقامتگاه به حساب میادش. تو طبقه بالاه و یکی از گرونترین اتاقها هم هستش. از همین اول مشخصه که خیلی روی این هتل روی طراحیش کار کردن و خیلی حس و حال خوبی میده. مخصوصا این راهرویی که الان دیدید فوق العاده است. این طرف اتاق ملل هستش و این هم اتاق همایونی که ما گرفتیم. خیلی دوست دارم که این اتاق زیبا رو بهتون نشون بدم. و این هم بله اتاق VIP همایونی فوق العاده زیباست. دیگه دارید خودتون میبینید، خیلی قشنگه. یکی از زیباترین اتاقهایی که من
رزرو کردم و به قولی میخوایم اینجا اقامت داشته باشیم. اینم تلفن قدیمی. دقیقا با همین تلفن هم میتونید به رزرپشن زنگ بزنید. مهسا هم داره اتاق نگاه میکنه. کلا وقتی که بیاین اینجا فقط یه نیم ساعت بعد وقت بذارید که بیاین ریزه‌کاری این اتاق رو ببینید. راجع به قیمت هم بهتون بگم، این اتاق کلا 40 متر مناسب برای 2 نفره و اینکه قیمتش هم برای هر شب اقامت تو این اتاق باید 5,450,000 تومان پرداخت کنید که اگه بخوام به دلار هم بگم که مخاطبای خارجی که این ویدیو رو میبینن متوجه بشن که چقدر میشه، حالا با دلار 49,50,000 تومانی میشه حدود شبی 100 تا 110 دلار تقریبا. دیگه دارم سعی میکنم کل این اتاق رو مو به مو بهتون نشون بدم دیگه تا ببینید قشنگ گوشه به گوشه این اتاق رو. بریم ببینیم که داخل یخچال چی داره. اینجا خب یه آب معدنی داره، رایگانه و چای ساز و نسکافه و اینا که هرچی اینجا هستش رایگانه. داخل یخچال همین چیزایی هستش که میبینید که طبق معمول دارای هزینه است. بریم سرویس بهداشتی اینجا هم بهتون نشون بدیم. از این سنگای قدیمی هم اینجا داره، یادش بخیر. اینم یه قسمتیه که پشت هتل میتونید ببینید. درش هم زیاد حالا باز نکنیم. دوستای عزیزم الان شب شده، گفتیم که بیایم و شب هتل هم بهتون نشون بدیم و یه شامی هم جاتون خالی بخوریم و قیمت غذا هم بهتون بگیم. یه چیزی که بهتون بگم این که اتاقهای این هتل از ارزون ترین شبی 800,000 تومان یا حدود 16 دلار شروع میشه که این سویت در واقع این اتاق سرویس بهداشتی و حموم نداره و مخصوص یک نفره، تا گرونترین که دیگه اتاق همایونی و صفوی است که شبی 5,450,000 تومانه که میشه حدود 100 تا 110 دلار. اینجا هم یه چیز جالب بهتون نشون بدم که میزای تو این حیاط یه طراحی خیلی جالبی داره که زیر هر میز یه چیزی رو درست کردن مثل اینکه دیدید و اینکه حالا این میزم بهتون نشون بدم که خیلی طراحی جالبی داره. همه نوار کاست‌های قدیمی و اینجا گذاشتن و کلا سلیقه‌شون تو درست کردن این هتل تو هر جایش خیلی به نظر من خوب بوده. و اینم بهتون بگم که
این اقامتگاه دارای یه حموم آریایی هستش که رایگانه و میتونید اگه اینجا اقامت داشته باشید برید از حموم آریایی هم استفاده کنید. اینم بهتون بگم که این هتل خیلی نزدیک به جاهای دیدنی شیراز هست، مثل بازار وکیل و مسجد وکیل و ارگ و مسجد نصیرالملک و اینا که کلا میتونید با 10 دقیقه با ماشین یا حدود 20 دقیقه 25 دقیقه پیاده به این مکانه شیراز برید که اینم یکی از مزایای این هتله. اینم شامی که ما سفارش دادیم، سیب زمینی و سالاد سزار سفارش دادیم چون زیاد حقیقتا گشنه نبودیم و گفتیم که شام رو سبک بخوریم، جاتون خالی. قیمت سالاد سزار با سیب زمینی و 2 تا نوشابه شد 294,000 تومان که میشه تقریبا حدود $6. سلام، صبح بخیر. الان که ما داریم این ویدیو رو میگیریم صبح شده و از خواب بیدار شدیم. یه همچین ویویی رو میتونید ببینید از پنجره اتاق همایونی. میخوایم بریم برای صبحانه، بریم ببینیم چه خبره. چه کلا این رنگبندی پنجره ها خیلی قشنگ میکنه، وقتی صبح بلند میشی خیلی حس خوبی به آدم میده. این هم حیاط و یه منظره عالی. خب دیگه بریم صبحانه رو بهتون نشون بدیم و تو مسیرم یه جاهای دیگه هتل رو ببینیم. خب از اینجا شروع کنیم. تخم مرغ، زیتون، مربای هویج، مربای به، عسل و خامه که من خودم خامه خیلی دوست دارم، کره گیاهی و حیوانی، 2 پیازه که یک غذای اصیل شیرازی هستش از سیب زمینی و ایناست، املت، سوسیس و آش سبزی شیرازی که اگه اومدید اینجا میتونید امتحان کنید که بسیار خوشمزه است. این قسمت هم که انواع میوه ها هست، هندونه و شیرینی های مخصوص شیراز، خرما، پنیر و این طرف هم چایی و شیر و نسکافه و اینجا نونم که هست.
دوستای عزیزم، خوشبختانه ما تونستیم با هتل هماهنگ کنیم و کلید 2 تا از بهترین و قشنگترین اتاق‌های این هتل رو گرفتیم که بریم هم خودمون ببینیم، همین که تو ویدیو هم بهتون نشون بدیم که هم ویدیو بهتر بشه، همین که اگه خواستین یه روزی به این هتل بیاین حالا 2 تا اتاق دیگه هم نگاه کرده باشید. این 2 تا اتاق تو حیاط پشتی هست. اتاق قاجار رو گرفتیم و اتاق صفویه. اینم 2 تا کلیدی که بهتون گفتم. بریم اول اتاق قاجار رو ببینیم که اینجاست، بعد بریم اتاق صفویه. این هم اتاق قاجار که کوچکتر از اتاق ما که اتاق همایونی هست، ولی خیلی قشنگ المان‌های دوره قاجار رو داره. میگم اگر مثلا به دوره تاریخی علاقه داشته باشید این هتل فوق‌العاده است، برای اینکه راحت میتونید بیاین و اتاق‌های اینجا رو انتخاب کنید و تو اون فضا باشین و یه چند شبی یه فضای متفاوتی رو تجربه کنید. سقف اینجا هم خیلی قشنگه. راجع به قیمت این اتاقم بگم که قیمت اتاق قاجار شبی 4,300,000 تومنه که به دلار هم بخوایم بگیم میشه تقریبا 85-6 دلار. بعد اتاق قاجار داره میریم اتاق صفویه که یکی از قشنگترین اتاقاست که ما هم خودمون مونده بودیم که این اتاق انتخاب کنیم یا اتاق همایونی رو. دقیقاً در زیر اتاق همایونی قرار داره. بریم ببینیم که این اتاق چجوریه. این هم اتاق زیبای صفویه که این اتاق هم فوق‌العاده زیباست دیگه، داری خودتون میبینید. یه حوض کوچیک هم داره که همون سبک معماری دوره صفویه هستش با نقاشی‌های بسیار زیبا که دیگه لازم گفتن نیست، خودتون دارید میبینید. قیمت این اتاق هم بهتون بگم، قیمت این اتاق با اتاق همایونی یکیه. شبی 5,450,000 تومنه، همون حدود 100 تا 110 دلار میشه، حالا با توجه به نرخ دلار و اینکه اینجوری. خیلی خوب شد که این 2 تا اتاقم تونستیم بگیریم و بهتون نشون بدیم که دیگه کاملا با سبک و سیاق این هتل آشنا بشید. دوستای عزیزم، خیلی ممنونیم که این ویدیو رو تا انتها نگاه کردید. خیلی ممنونیم که همیشه همراه ما هستید، از ما حمایت میکنید. در کل هتل شاهپریون یکی از واقعا زیباترین هتل‌هایی بود که ما تا الان اومده بودیم، اونم به خاطر طراحی خیلی متفاوتی که داره و یه تجربه خیلی عالی برای ما بود. امیدواریم که شما هم یک روز به این هتل بیاین و تجربه بسیار عالی و لذت بخش رو داشته باشید. حتما نظرتون رو مثل همیشه راجع به این ویدیو به ما تو قسمت کامنت ها بدید. هر پیشنهادی، انتقادی دارید بدید. براتون آرزوی شادی و موفقیت داریم. مواظب خودتون هم هر جای دنیا که هستید باشید. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.